این محصول عصاره 13 تا گیاهه. خب عصاره گیری شده بر پایه نانا نفوذپذیر لای سوم پوسته. علاوه بر اینکه تسکین درد خیلی سریع میده، درمان کننده هم هست. یعنی چی؟ یعنی اگر شما 21 روز استفاده کنید کامل درمان میشه. راه رفتنتون خیلی داره بهتر میشه. احساس میکنه داره بهتر میشه؟ بهتر. خب یکم دیگه راه بریم. عزیز دلی الان چقدر خوبه؟ مثلا یواش یواش داره بهتر میشه. خدا وکیلی محصول به بقیه هم پیشنهاد نمیدی؟ مثلا بقیه هم بیان تهیه کنن؟ حتما اینو واقعا به هر کی برسن میگم. قربان میشم. یعنی هر کی بخره درداش خوب میشه. بله حتما. یه وقت هست دیسکمر داره طرف سیاتیک داره، درد به کمر زده، به آستان زده، به پا زده، داره دیوانه میکنه. زود نداریم دکتر آمپول و قرص و ماساژ این چیزا میره تو سجده کاملا میخوابه. سجده همون سجده حالت ما بدترین سیاتیک اصلا از درد داره ناله میکنه، میمونه یا 20 دقیقه میمونه، نیم ساعت میمونه، بعد یواش یواش بلند میشه. میبینید رفت نداره. حتی سیاتیک که گفتن باید جراحی کنی، چاره دیگه نیست، داره فلج میشه، تنگی کانال داره، سیاتیکش اذیت میکنه. تا یک هفته روزی 4-5 بار هر دفعه یک رو سجده رو انجام میده. من بیمار بیاد از 3-4 نفر گرفتنش اونجا ساعت شده دارم مهر دادم میگم بمون، نمیگم سجده کن چون قبول بمون ببین چه خبره. میمونه نیم ساعت داخل به سوازه، بعد نیم ساعت میام چطوری میراد ندارم میام برو خونم تو هم ساعت خاله. این خانم رکورد گینس رو شکوند. ویدیو پایینو ببین. رکورد گینس شکسته شد. طولانی ترین صفی که تا این لحظه در جهان برای درمان تشکیل شده. بریم ببینیم ته این صف کجاست. من نمیگم از الان رفتن یا نه. به جون مادر در میبندم. الان نسبت به قبل و بعدی که بزنم الان نمیتونستم راه برم، الان خشن راه میرم دیگه. چقدر طول کشید تاثیرش؟ یه ثانیه هم نشد. الان کلا درد به خدا واقعا من تا حالا این همه دکتر رفتم اینجوری تاثیر نداشته. الان راحت میتونی حرکت بدی، ببین میتونی قشنگ بدنو تکون بدی. ولی اون درده نه، واقعا این درد افتاد. من نظرتون چه؟ دردتون کمتر شده یا فرقی نکرده؟ چند تا اینو بوده است. حالا من واسه فروش نیومدم. الان نظر نیومدی که نه من چه کار دارم یه دونه. الان نظرتون رو میخوام. دردتون افتاد یا نه؟ چند درصد بهتر شد؟ از 100% چند درصد دردتون بهتر شد؟ بالای 70. دردتون کاملا خوب شد. من الکسیر رو دوستانی مثل شما این مشکل رو داشته باشن استفاده کنن نتیجه میگیرن؟ حتما نتیجه میگیره. مدلیش دردش خوب. دست شما دردم. آقا خدا وکیلی این روغن هلکسیر بیا جلو ببین. کل ایران رو ترکونده، به خاطرش همه سطح کشیدن. ببین اگه زانو درد داری، کمر درد داری، پا درد داری، هر دردی داشته باشی 15 روز از این محصول استفاده کنی واسه همیشه با دردت خداحافظی میکنی. این تبلیغ نیستش ها، کلی رضایت مشتریاشون دارن. بچه‌ها من سرشونم انقدر در باشگاه آسیب دیده بود، 2 سال بود پدرم در اومده بود، رفته بودم فیزیوتراپی، انگار نه انگار زانوام درد میاد به خاطر اسکات که زده بودم. بچهای ورزشکار حتما اگه زانو درد دارید، کمر درد دارید، پا درد دارید، الکی نرید پولتون رو بدید به فیزیوتراپی و این ور اون ور. یه دونه از این محصول خرید کنید، واقعا بی‌نظیره، معجزه میکنه. خدا وکیلی ترکونده، خیلی خفنه. به هیچ عنوان برای درمان دیسک کمر عمل جراحی نکن. دکتر نرفتم به لطف خدا، این نجاتم داد. روغنه که دیگه همتون میشناسین، کاملا گیاهی، با افتخار ساخت ایران خودمونه. اگر آرتروز داری، تنگی کانال نخاع داری، واریس داری، قند داری، هر دردی از سر تا نوک پات داری، این روغن معجزه‌کار طی 21 روز تمام دردهای بدنتو از بین میبره. دیگه نه نیاز به آب درمانی داری، نه ویزیت دکتر، نه عملهای جراحی گرون. کمر درد شدید الان هم درد دارم. یادم شده. آره خداییش آره درد انداخت. نمیگم بره. شما ببین میترسم برید.
واقعا دردش رو خوب کرد. تکون میتونم برم، نمیتونستم تکون بدم خداییش. معجزه است این دارو. آقا این خیلی خوبه خدا وکیلی. این درد نداره. اینجوری نمیتونستم بشینم. منم نمیشه. یا بشینیم پاشیم. نمیتونستم این کار بکنم. الان راحت. ظرف 30 ثانیه دردم انداخته. چند درصد بهتر شدی؟ 100%. عزیز 3 روز بعد از آمپول کورتون دردهای شدید روی شونه‌هاش برگشت. من این قطره رو براش خریدم، تو 21 روز استفاده کرد. خدا به سر شاهد دیگه درد بر نگشت. این واقعیت داره ها، باور کنید. شفابخش معجزه است. بگیرید برای خانوادتون، برای خودتون. این تضمینی درداتون رو درمان میکنه، نه کنترل. پس با خیال راحت الان آیدیشون اینجا گذاشتم، برید سریع سفارش بدید که از واقعا دردای بدنتون خلاص بشید. مردم ایران همتون باید اینو بدونید. کسانی که زانو درد دارن، کمرشون درد میکنه، کتفشون درد میکنه و مفاصلشون صدا میده، فقط کافیه 12 روز از این روغنی که بهشون میگم استفاده کنن. بدنشون از یه فرد 60 ساله تبدیل میشه به یه بدن 20 ساله. فقط خوب یادداشت کنید. روغن تیموکینون. شبا قبل از خواب 5 دقیقه زمان بذارید و این روغن رو بزنید به محل دردتون. تا صبح روغن کار خودشون میکنه. دردتون رو آروم میکنه، التهابتون رو کم میکنه و مفاصلتون رو ترمیم میکنه. اگر میخواید مبلغ و اطلاعات بیشتر رو بدونین، کافیه زیر این پست عدد 2 رو کامنت کنید و سریع برید دایرکت خودتون رو چک کنید. از این روغن زدم به پای عشق جان، میگه این چه اعجوبه‌ای بود. خدا سرشاهده ایستادم پاشو میمالم. مرد خوبه با دست و پاشو بمالی. ولی لله میگم شوخی نمیکنم. هلیکسیر واقعا یه اکسیر قوی، روغن فوق العاده معجزه‌ای بود. ما دست و پامون همیشه درد میکنه چون ایشان پیاده روی نداره، ورزش نداره، همش پشت رول میشینه، پاهاش خوش میشه. کوین چی بود دختر؟ بچا جدی دارم میگم اگه هر دردی رو دندون دردم داری از این بگیر بزن. ببینید فوق العاده تمامی تاییدیارم داره. یه ذره مزانوهاش زدم به پاهاش. هی میگه آنا این چی بود؟ این روغن چه معجزه‌ای بود. بمالید، ارسال به کل ایران، پیام بدین به پاهاتون. پاهاتم میمالم، شوهر خوبم. دوستان جدی دارم میگم اگه واقعا میخوای معجزه رو ببینی، فلفل نبین چه ریزه، بشکن ببین چه چیزه. میبینی چه بوی خاصی داره، بچین. خیلی بوی خوبی داره. بچه ها آیدیو میذارم، پیام بدی، مشاوره میدن، طریقه مصرف هم به شما میگن. اگه کمر درد داری چیکار باید بکنی، گردن درد داری چیکار باید بکنی. خیلی عالیه. دوست دارم امروز راحت کمی 2000 نفر از پیج من اینو خرید کنن. یعنی 21 روز هم با مرتب بزنی. اگه بزنی مرتب دیگه هیچ وقت دردی نداری، ولی درد که همون لحظه اینو میزنی آنیه، از بین میبره. میگه این چی بود زدی به پای من؟ عالی بود، عالی. آیدیو این خانم رکورد گینس رو شکوند. ویدیو پایینو ببین. رکورد گینس شکسته شد. طولانی ترین صفی که تا این لحظه در جهان برای درمان تشکیل شده. بریم ببینیم ته این صف کجاست. من نمیگیرم ازت الان رفتنی ها. به جون مادر در میبندم. الان نسبت به قبل و بعدی که بزنم الان نمیتونستم راه برم، الان خشن راه میرم دیگه. چقدر طول کشید تاثیرش؟ یه ثانیه هم نشد. الان کلا درد آره خدا واقعا من تا حالا این همه دکتر رفتم اینجوری تاثیر نداشته. الان راحت میتونی حرکت بدی، ببین میتونی قشنگ بدنو تکون بدی. ولی اون درده نه، واقعا این درد افتاد. من نظرتون چه؟ دردتون کمتر شده یا فرق نکرده؟ چند تا اینو بوده است. حالا من واسه فروش نیومدم. الان نظر نیومده که نه، من چه کار دارم یه دونه. الان نظرتون رو میخوام. دردتون افتاد یا نه؟ چند درصد بهتر شد؟ از 100% چند درصد دردتون بهتر شد؟ بالای 70. دردتون کاملا خوب شد. الکسیر رو دوستان مثل شما این مشکل رو داشته باشن استفاده کنن نتیجه میگیرن؟ حتما نتیجه میگیره. خداییش دردش خوب. دست شما درد نکنه. آقا خدا وکیلی این روغن هلیکسیر بیا جلو ببین. کل ایران رو ترکونده، به خاطرش همه صف کشیدن.
ببین اگه زانو درد داری، کمر درد داری، پا درد داری، هر دردی داشته باشی 15 روز از این محصول استفاده کنی واسه همیشه با دردت خداحافظی میکنی. این تبلیغ نیستش ها، کلی رضایت مشتریاشون دارن. بچه‌ها من سرشونم انقدر درد که تو باشگاه آسیب دیده بود، 2 سال بود پدرم در اومده بود، رفته بودم فیزیوتراپی، انگار نه انگار زانوام درد میاد به خاطر اسکات که زده بودم. بچهای ورزشکار حتما اگه زانو درد دارید، کمر درد دارید، پا درد دارید، الکی نرید پولتون رو بدید به فیزیوتراپی و این ور اون ور. یه دونه از این محصول خرید کنید، واقعا بی‌نظیره، معجزه میکنه خدا وکیلی. ترکونده، خیلی خفنه. یه خبر خوب برای 89,735,000 نفر ملت عزیز ایران. بهترین پادزهر درد اونایی که آرتروز دارن، کمر درد دارن، گردن درد دارن، زانو درد دارن، مفصل درد دارن، اصلا شفا بخش، معجزه است. بگیرید برای خانوادتون، برای خودتون. نمیدم به شما ببین میترسم برید واقعا دردشون واقعا معجزه میکنه این دارو، واقعا معجزه میکنه. آخه چند درصد دردتون شد؟ درد ندارم. الان درد نداری؟ نه معجزه است این دارو. آقا این خیلی خوبه خدا وکیلی، این درد نداره. اگه ماماناتون درد دارن بگیرید براشون از این روغن. خوب شد دیگه، کفت من درد نمیکنه. خوب هر دو هستن محو کرده، زانومو نمیتونستم پا کنم. ما الان قشنگ راحت میزون شد. نه واقعا درد میندازه، واقعا درد میندازه. کامل دردم افتاده. کامل افتاده. آره کامل. من زدم به پای عشق جان، میگه این چه اعجوبه ای. کسایی که فیزیوتراپی میرین، دردای آرتروز، کمر درد، مچ درد، پا درد، اینو استفاده کنید ببینید این چه معجزه‌ایه واسه دردتون. فقط از این پیج میتونید سفارش بدید. این که حالا برم داروخانه بگیرم، برم عطاری بگیرم، هیچ جا نداره. 70 میلیون ایرانی درگیر این بیماری هستند. شما برای چی تشریف آوردید اینجا؟ من اومدم نوبت عمل جراحی بگیرم. عمل جراحی برای چی؟ تازه کلی آدمم اون بیرون منتظرن که برای عمل نوبت بگیرن. یه زحمت بکشید برای همشون کیموکینون تجویز بکنید. علم پیشرفت کرده، نیازی به عمل جراحی نیست. شما هم همین روش کیموکینون که میخوام بهتون بگم استفاده کنید. حالا شما هم اگر میخواید بدونید که کیموکینون چی هستش و چطوری ازش استفاده کنید که تمام التهابات و دردهای ناشی از دیسک، سیاتیک، آرتروز، تنگی کانال نخاع برطرف بشه، عدد 1 رو برای من کامنت کنید. فقط حتما صفحه من رو دنبال کنید که پیامم به دستتون برسه و بعد از اینکه کامنتتون رو گذاشتید دایرکتتون رو چک کنید چون اونجا راهنماییتون کردیم. یه خبر خوب برای 89,735,000 نفر ملت عزیز ایران. بهترین پادزهر درد اونایی که آرتروز دارن، کمر درد دارن، گردن درد دارن، زانو درد دارن، مفصل درد دارن، اصلا شفا بخش، معجزه است. بگیرید برای خانوادتون، برای خودتون. نمیدم به شما ببین میترسم برید واقعا دردشون واقعا معجزه میکنه این دارو، واقعا معجزه میکنه. آخه چند درصد دردتون شد؟ درد ندارم. الان درد نداری؟ نه معجزه است این دارو. آقا این خیلی خوبه خدا وکیلی، این درد نداره. اگه ماماناتون درد دارن بگیرید براشون از این روغن. خوب شد دیگه، کفت من درد نمیکنه. خوب هر دو هستن محو کرده، زانومو نمیتونستم پا کنم. ما الان قشنگ راحت میزون شد. نه واقعا درد میندازه، واقعا درد میندازه. کامل دردم افتاده. کامل افتاده. آره کامل. من زدم به پای عشق جان، میگه این چه اعجوبه ای. کسایی که فیزیوتراپی میرین، دردای آرتروز، کمر درد، مچ درد، پا درد، اینو استفاده کنید ببینید این چه معجزه‌ایه واسه دردتون. فقط از این پیج میتونید سفارش بدید. این که حالا برم داروخانه بگیرم، برم عطاری بگیرم، هیچ جا نداره. یه چیزی دیدم، هم کف کردم هم ترسیدم. یه چند ثانیه‌شو براتون پخش میکنم. خب اون عزیزانی که راه میرن زانوشون صدا میکنه، یا اینکه دستاشون صدا میکنه، کلا این تق تق دارن، یا اینکه روماتیسم مفصلی دارن، آرتروز دارن، تنگی کانال نخاع دارن، اینو بگیرن 21 روز استفاده کنن نتیجهشو ببینن. کافیه 1 هفته فقط 5 دقیقه اون محدوده‌ای که درد میکنه رو ماساژ بدی باهاش. اصلا شفا بخش، معجزه است. بگیرید برای خانوادتون، برای خودتون. نه درد ندارم. درد آروم شد.
اصلا ندارم. اصلا نداری. چند دقیقه تاثیر گذاشت؟ من یه دقیقه نشد. من این قطعه رو براش خریدم، تو 21 روز استفاده کرد. خدا به سر شاهد، دیگه درد بر نگشت به سمت عزیز. در مادر پیری داری که خیلی از زانو درد، کمر درد، دست درد رنج میبرن، براشون روغن هلکسی رو تهیه کن. کتفمه. کتف درد. آره. الان چی شد؟ الان عالیه. الان چند درصد تسکین درد اتفاق؟ الان دردی نداره. اصلا خدایی درد. از این روغن زدم به پای عشق جان، میگه این چه اعجوبه ای بود. خدا سرشده. روغنی که هم درمانی هم ضد درده. آره آقا، دردو اصلا محو کرده. ظرف 30 ثانیه دردم انداخته. چند درصد بهتر شدی؟ 100%. اصلا با معجزه هست این دارو. اصلا پام درد داشته. خدا سر اصلا نمیتونستم زانو اینجوری نمیتونستم بشینم. شاید میدی به همه اطراف. بله، به همه‌شون بیشتر نمیگیره این دارو. واقعا معجزه میگه این دارو. واقعا معجزه میگه. خدا رو شکر. حل. همه راضی ان اینجا. به قرآن توی دستم قسم میخورم از این روغن استفاده بکنید درد بدنت تموم میشه. قیمت این روغن رو میخوای بنویس درمان، بعد قسمت پیام‌های پیج تو ببین. میخوام بگم نمیترسم از این اسم دیگه. این خاله خدا پدر بیامرز من میره میگه من اون موقع ها ماتیک داشتم. پدر پریا از در اومد تو گذاشت تو گوش من تا جیغ زدم جوراباشو در آورد کرد تو دهن من، با یه پارچه دهنمو بس، عادتم داشت سری دستمو از پشت میبست، دستای منو بس، اینجوری نشستم روی زمین که ازم اعتراف بگیره. حالا فکر کنید اون جوراب، من حال بد از بوی این آدم اینقدر بدم میاد. جورابش تو حلقم، جورابشو کرد تو دهنم بست که تو ماتیک خریدی یا ماتیک داشتی یا ماتیک فلان. که ما کرده و نکرده رو اعتراف کردیم. کات من در اتاقو باز کردم، یه خانومی که اتفاقا متأهلم بودن، شاگرد رزمیش بودن، رفتم توی دیدم پای خانومه اینجای بابای پریاست. منم شربت برده بودم تو. خب شوهرم بود، لجم گرفت، کوبیدمش زمین، اومدم بیرون. خانومه دوید گفت سوغر اشتباه نکن، سوغرش میترسیم به شوهرش. من این ورزش عمل واقعا شاگردش بود شاید، ولی یه لباس جذب، لباس فول کنتاکت پا اینجا. من اومدم بیرون، جیغ جیغ کردم، داد و بیداد کردم. این اومد، موهای من بلند بود، بس به بند بارفیکس به این خانمه گفت برو تو ماشین تو من بیرون. تا این خانمه رفت، این موهای من بس به بند بارفیکس، دستای من دوباره از پشت اینطوری بست، رفت که این خانمه رو برسون. رفت، فکر میکنم 7-8 ساعت بعد اومد، ولی 7-8 سال بر من گذشت و مجبور شدم تو خودم اعتراف کنم، چون حامله بودم. حامله بودی؟ 7 ماه بود. برگشت، تازه خودم باید پاک میکردم، یه کتکم سرم خوردم. باز 2 مرتبه 8 ماه هم بود. یه روز در خونه رو وا کردم، تا در رو وا کردم با کله زد تو صورت من. ابروی من 8 تا وخیه خورد. بعد یه صورتم داغ شد. من بردم بیمارستان که ابروم بخیه کنم. 8 ماه هم حامله بودم. داییم اومد رسید بیمارستان، دستاشو انداخت. من یه دونه دایی داشتم، اینجوری تو چشمای دایی اینجوری جلو خودم جر داد. دایی تو؟ داییمو که شما کجا بودین اون وقتایی که این تو خیابونا ولگرد بود؟ تو اینها رو به خانوادت منتقل می‌کردی؟ مگه قبلش صاحب داشتم؟ مگه بر کسی مهم بود؟ خب گوش کن، خور رو کف کردن به شدت خطرناکه. زمانی یک فرد خور رو کف میکنه که یعنی اکسیژن به مغزش نمیرسه. فکر کردی سکته کجا صورت میگیره؟ دقیقاً از همینجا صورت میگیره. حالا دیگه اگر خودتون، مراجعه کنندگانتون، عزیزانتون فهمیدید که خور رو کف میکنن در خواب، برای جلوگیری از این که توی خواب سکته کنه، این ترکیبی که میخوام بهت بگم بهش بگو سریعا استفاده کن. سیب، لیمو ترش، هویج با یه دونه زنجبیل تازه، نصف لیوان آب میریزید داخل این ترکیب، کامل مخلوطش میکنید.
این ترکیب رو بدید روزی 1 بار استفاده کنه. به به. خواهش میکنم به شدت اطلاع رسانی کنید چون این موضوع خطرناکه. ببین دوستان، ماست با این 6 تا ترکیبی که میخوام بهت بگم کار صدها میلیارد دارو و دوا دکتر رو برات انجام میده. گوش کن، یادداشت کن، اطلاع رسانی کن. شما زردچوبه رو بریز تو ماست بخور، سمزدایی کل بدن و کبد رو واسه انجام میده. تمام التهابات کبدیت هم بین میبره. دانه چیا رو بریز تو ماست بخور، به شدت مفیده واسه افرادی که میخوان چربی سوزی داشته باشن، جلوی ریزخواری هم کلا میگیره. حالا دارچین بریز تو ماست بخور، سیستم ایمنی تو بالا میبره، متابولیسمت هم تنظیم میکنه. نه خیلی چاق میشی، نه خیلی استخونی و لاغر. آویشن رو بریز تو ماست بخور، هضم غذا رو به شدت آسان میکنه. اونایی که میگن نفخ و یبوست داریم، به شدت واسهتون مهمه. حالا شما بیا شنبلیله رو بریز تو ماست بخور، کنترل قند خون، قندتو کنترل میکنه. اونایی که دیابت دارن به شدت واسه آرامش و استرستون هم مفید حتما خواهد بود. حالا شما شیوید هم میریزی تو ماست میخوری، نفخت کامل از بین میره، هضم غذا رو به شدت براتون عالی میکنه. ببین اینایی که دارم بهت میگم هیچ کس بهت نمیگه، هیچ جا یاد نمیگیری. پس تا جایی که میتونی به همه عزیزانت اطلاع رسانی کن بدونن 2 تا تغییر کوچیک، 2 تا تغییر عادت غذایی تو بدن تمام بیماریاتو درمان میکنه. و سلام.